آقای مدقیق حمله به مکتبی که برتیشی پاکستان تعلق دارد چیگونه صورت گرفته است؟ این م... مکتب در پشاور است در... در, جایی که چندان امنی هم نیست ولی در اطراف از او قریه هاست معمولا مکتب ها در پشاور بیرون از شهر ساخته می شود بر ورسک رود بود که ورسک رود تقریبا در میان قریه ها است ساعت ده و نیم طالبان مصاله داخلي مکتب میشه ودری وختي بودکه شاګردان به خاطر کمکҳои اوليه از طرف يکي از کرنل هاي ارتش پاکستان تعليم داده ميشود يعني همه د يک جاي د اډيتوريام جمع بودند و نه داخل میشن بلا فاصله اول سري مو کرنل اردو فائر میکنه بعد او بعد ازو هر کي بګريشن ميآي با, با تیراندازي شروع میکنه طالبان و بعدا میر به صنفهای مختلف خب یک تعداد از شاگرداه نیروهای ارتش و پولیس میتانه از دروازه عقبی از مکتب خارج کنه و تعداد هم د دا داخل مکتب باقی میمانه و اهنوز هم جنگ در اونجه جریان داره و تا کنون در این حمله چند نفر کشته شدهند و شاهدان حادثه آن را چه گونه تصویر میکنند تلفات یا تعداد از اماری که از شفاخانهها په د ستامدته اتهال 132 نفر کشته درن بشمول شاګردانو چې اکثره شاګرده سو او 245 نفر زخمي است ولی ممکنه ای رقم تغییر وکړي په خاطر چې جنگ هنوز هم د بلاک 4 دو مکتب جریان داره مقمات بلنپای پاکستان د باره ان خونريزي چی میگوين خب مقمات پاکستان صدر اعظم نو غشریف لاذت پیش بیانه داد به خنوادو ته تسلیت داد او واغو کي اي ام ام مشكل وي کشت خون در پاکستان تا زمان ايدمه خداش كې تروریست ها به کلی نابود نشه او از ملت پاکستان از مردم پاکستان و از احزاب سیاسی پاکستان خواست که فردا در پشاور جمع شوند و دوباره این مشکل تروریسم بحث کنند و یک تصمیم نهایی را اختیار کنند و در عین حال سه روز از عمومی اعلان کردند و در این زمان سیاست نادرهای دیگه پاکستان از احزاب مخالف خواستند که تظاهراتشان را که در اسلام آباد و در کراچی دیروزها دی و در لاهور برای خندختن کنار بگذارن بیاین به مشکل اصلی که مشکل تروریسم است توجه بکنن